یکی از وکیلان پارلمان تاجیکستان با پیشنهاد طرح قانون خواسته است امتیازهای آنهایی که در زمان جنگ شهروندی برای برقرار کردن حکومت قانونی جنگیدند بیشتر کرده شود. عبدالحلیم غفاروف عضو کمیته اجتماعی مجلس نمایندگان روز 29 دکبر به رادیو آزادی گفت تهیه طرح قانون درباره سابقه داران را به انجام رسانیدند که در آن قانون برای بسیاری از سابقه داران 33 نوع امتیاز و کمک‌های اجتماعی پیش بینی شده است. در تاجیکستان سابقه داران جنگ بزرگ وطنی، جنگ افغانستان و از جمله برای آب و برق و دیگر خدمات اجتماعی پول کمتر می‌پردازند. همکارم میرزا خالقزاد با عبدالحلیم غفاروف صحبت کرد و جزئیات قانون را از او پرسید. در رابطه با همون مسئله اون قشری که در جنگ‌های سالهای 91 و 92 شرکت کرد، اینها به چه شکل عین همون امتیازی که اشتراکچی جنگ بزرگ وطن میگیرن، اینها هم همین امتیازها رو برخوردار خواهند شد. جوانانی که برای بنیاد کردن دولت کانستیتوسیونی ما مبارزه بردن، یعنی منظورتون سالهای 91 اونها نیز باید از این امتیازها برخوردار بودند، چون که آنها حق دولت کانستیتوسیونی در مشکل ترین روزها به وجود آوردند و برای این دولت تلاش کردند و برای آزادی، صلح، وحدت این دولت خدمت ارزنده کردند. از این نقطه نظر ما کوشش میکنیم که همین قانون درباره سابقه داران را به یک قانون تبدیل دیم که امروز وقتی که هر یک فرد به نفقه میبراید این وظیفه جانی دولت است که از جهت مالی او تامین کند و شخصی باید باشد که در سن پیران سالگی از همه برخوردارهایی که برای حیات آینده او ضرور است همچون شخصی که برای این دولت، برای این جمعیت خدمت بوده برخوردار باشد، او سزاوار آبرو باشد، اعتبار باشد، نفوذ باشد. اونهایی که در هیئت اتحادیه اپوزیسیون پیشین با حکومت می جنگیدن و در دایره سازشنامه صلح تاجیکان سال 1997 شامل ساختارهای دولتی تویزان شدند و در عملیات‌های بعد سال 1997 خب کشته شدند یا که چی میگن از بین رفتن. اینها نیز در این البته وقتی که آنها از طرف دولت جمهوری تاجیکستان عفو شدند، گناه آنها بخشیده شد و برابر گناه آنها بخشیده شدن آنها سلاحشان سپردن و برابر این سلاحشان سپردن آنها برای این دولت خدمتی صافدلانه کردن. چرا وینشان؟ برای آن که در این جنگ، در جنگ شهروندی بسیار آدم‌های ما، جوان‌های ما گمراه میشن، چون که دست‌های هم داخلی هم بیرون است که این چیز را به وجود میارن. مثلا واقعه آخرینی که در جمهوری تاجیکستان با سروری حلیم حاجی یا اینکه نظرزاده گذشت، شما تصور کنید که این شخص با یکی از شخصان بسیار آبرومند جمهوری تاجیکستان تبدیل یافته بود. یعنی شخصی بود که معاون وزارت دفاع جمهوری تاجیکستان. این وظیفه عادی نیست، این وظیفه که دولت را اداره کردن سازیم. وقتی که بسیار جوانانی که برای دفاع کردن همین حالت بسیار سنگین به مقابل او رفتن و توانستند که همین دولت را حمایت کنند، البته اونها هم برخوردار میشن. اونها شخصانی هستند که حقیقتا هم برای امروزی دولت بکردن.